سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم، پوریا هستم و با یک ویدیو دیگه در خدمت شما عزیزان دلم هستم. موضوع ویدیو امروز کمی جنجالی است به دلیل اینکه خیلی ها شاید به این آرزه دوچار باشند و کنجکاوند تا یک بار برای همیشه حقیقت تمام و کمال رو در رابطه با این موضوع یعنی سیگار بدانند. برای دوستانی که تازه با چنل ما آشنا میشن و یا در جریان این موضوع نیستم، لازمه عرض کنم خدمتتون که هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها قرار داده خواهد شد. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه‌مند هستید و یا میتونه بهتون کمک بکنه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اون مطلع بشید. ویدیو رو اگه خوشتون اومد لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی نصیب نگذارید. همچنین اگر دوست داشتید چنل ما رو به دوستان آشنایان خودتون معرفی بکنید تا اونها هم بتونند استفاده بکنند و به خانواده ما بپیوندند. اما سیگار، ما امروز اومدیم تا بی‌طرف در رابطه با سیگار صحبت بکنیم، مضرات و فواید سیگار. راستش رو بخواید سیگار فایده های خیلی زیادی نداره و شاید در این مورد اگر به این امید ویدیو رو باز کردید باید همین اول خدمتتون عرض بکنم که شرمندم. تنها فایده‌ای که برای سیگار من میتونم ذکر بکنم طبق هر آن چیزی که در واقع وجود داره در علم پزشکی اینه که سیگار میتونه برای از بین بردن آفت دهانی و یک سری از بیماری‌های دهانی مفید باشه که برای این منظور داروهای مؤثرتری وجود داره و لازم نیست شما سیگار بکشید تا بخواید از این فایده بهره مند بشید. خب اکثرا سیگار رو به خاطر مشکلاتی که حالا در اعصابشون وجود داره و یا اون حسی که احساس میکنن آرومشون میکنه میکشن. امروز به طور کامل شرح میدم که دلیلش چیه، براهای ترکش چیه و ضررهاش چیه و هر آنچه که لازم هست بدانید رو بی‌طرفانه عرض کنم. ببینید، سیگار کشیدن روی تمام بدن شما تاثیر میذاره و بهتره که در مقابل اون گارد نداشته باشید، چون خیلی ها شروع که میشه به در واقع گفته شدن فواید یا مضرات سیگار کلا گارد میگیرن و میگن هر آنچه که هست و نیست من میکشم، کاری هم نمیشه کرد، نمیتونم هم ترک بکنم. بهتره که شما در وهله اول گاردتون رو پایین بیارید و به خودتون، به مغزتون بقبولونید حقیقت رو. چه حقیقتی؟ سیگار کشیدن سبب سرطان ریه قلبی، تنگی تنفس و آسم، ریزش موی سر، بوی بد دهان، از بین رفتن لثه ها و دندان ها، در طولانی مدت کم شدن شنوایی، سرطان پوست و انواع و اقسام بیماری های قلبی و عروقی میشه. بخواهید یا نخواهید این حقیقت است و علم با سیگار هیچ دشمنی نداره، ولی این یک حقیقتی است در رابطه با مقوله سیگار. شایعه دیگری که میشنوم در مورد سیگار در مورد چاقی یا لاغری هستش. سیگار به طور دقیق در آزمایش‌های مختلفی قرار گرفته، تا کنون هیچ رابطه‌ای بین سیگار و لاغری پیدا نشده و تنها مطلبی که میشه در این رابطه به صورت علمی و پشتوانه دار عرض کرد اینه که سیگار فضای حسی دهان شما رو از بین میبره و ممکنه حس چشایی شما رو کاهش بده و کمتر مزه غذا رو تشخیص بدید و شاید بشه گفتین به نوعی بتونه به کمی کمتر شدن اشتهای شما کمک بکنه که اون هم انقدر ناچیز اگر باشه که در واقع نمیشه گفتش که سیگار فایده‌ای برای لاغری داره. اما سیگار دقیقاً چگونه به بدن ما آسیب میزنه؟ ببینید، به اتفاقاتی که هنگامی که هر دود سیگار از بدن ما عبور میکنه با هم دیگه مروری داشته باشیم تا متوجه این قضیه به طور دقیق بشیم. دود هر پک سیگار 5000 ماده شیمیایی رو با بافت‌های بدن ما مورد تماس قرار میده. در ابتدا قطران که ماده‌ای رزین مانند و سیاه رنگ لثه و دندانها رو میپوشونه که به مینای دندان آسیب وارد میکنه و در نهایت باعث پوسیدگی دندانهای شما میشه. با گذشت زمان دود سیگار به انتهای
عصبی که در بینی وجود داره صدمه میزنه که باعث از بین رفتن بویایی میشه. درون راه‌های هوایی و شش‌ها دود سیگار احتمال عفونت رو در کنار بیماری‌های مزمنی همچون برونشیت و و آمفیزم یا امفیزم در واقع افزایش میده خطر ابتلا به این بیماری ها رو. این کار با صدمه زدن به موجه ها که ساختارهای مومانند به منظور پاک نگه داشتن هوا دارند انجام میده سیگار. این دود بعداً کیسه هوایی که به منظور تبادل اکسیژن و دی اکسید کربن بین خون و شش‌ها هستن رو پر میکنه. یه گاز سمی به نام کربن مونوکسید که اون رو میشناسید از اون غشا به درون خون عبور میکنه و به هموگلوبین میپیونده و جای اکسیژن رو که باید به سراسر بدن منتقل بشه میگیره. این یکی از دلایلیه که سیگار کشیدن میتونه موجب محرومیت از اکسیژن و تنگی تنفس بشه. در مدت 10 ثانیه جریان خون محرکی به اسم نیکوتین رو به مغز میرسونه که باعث رهاسازی دوپامین و سایر انتقال دهنده های عصبی شامل اندورفین ها هم میشه که احساس لذت و اعتیاد آور بودن سیگار دقیقاً به همین دلیله. ضمناً نیکوتین و سایر مواد شیمیایی درون سیگار باعث تنگی رگ‌های خونی و آسیب زدن به پوشش ظریف لایه درون رگی میشن که باعث محدود شدن جریان خون میشه. این عوامل باعث ضخیم شدن دیواره رگ‌های خونی و افزایش چسبندگی پلاکت‌های خونی میشه که باعث افزایش احتمال شکلگیری لخت خون و ایجاد حملات قلبی و سکته مغزی میشه. بسیاری از مواد شیمیایی درون سیگار میتونن جهش خطرناکی و درون دی ان ای بدن ما سبب بشن و از این طریق سرطان ها رو به وجود بیارن. پس داریم یک به یک دلایلی که در واقع بیماری های مختلف رو ذکر کردیم برای سیگار توضیح میدیم که بدانید پشتوانه علمی داره و از روی هوا گفته نمیشه. به علاوه موادی همچون آرسنیک و نیکل میتونه باعث اختلال در عملکرد ترمیم دی ان ای بشه که این خودش معنای سرطانه. در نتیجه قابلیت مبارزه بدن ما با اغلب سرطان ها رو سیگار به راحتی زیر سوال میبره. در حقیقت یکی از هر 3 مورد مرگ با سرطان طی تحقیقاتی که شده در کشوری مثل آمریکا یکی از هر 3 مورد به دلیل سیگار کشیدن فرد بوده و در این موضوع اقراقی هم نشده و کاملا مقاله های متفاوت و پشتوانه های علمی محکمی داره. این فقط به سرطان ریه ختم نمیشه. سیگار میتونه باعث ایجاد سرطان در بافت ها و ارگان های متعدد بشه. در واقع هر نوع سرطانی رو میتونه سیگار باعث بشه. در کنار این باعث آسیب به بینایی و استخوان های ضعیف هم میشه سیگار. باردار شدن زنان رو سیگار سخت‌تر میکنه که برخی این موضوع رو در واقع جزو پاهن‌های مثبت سیگار میدونن که باید خدمتتون عرض بکنم میتونه زنان رو تا مرز نازایی هم پیش ببره و پاهن مثبتی حساب نمیشه. در مردان هم به شدت میتونه باعث مشکلات جنسی بشه. اما برای کسانی که سیگار کشیدن رو ترک کردن مزیت‌های بزرگی پیش روشون هست که در واقع نباید ناامید بشن و فکر کنن الان که سیگار کشیدن تمام این بلاها سرشون اومده. میگن ماهی رو هر وقت غذا بگیرید تازه است. همین امروز اگر تصمیم بگیرید سیگار رو ترک بکنید فواید فیزیکی فوری و طولانی مدتی نصیب شما میشه. درست در 20 دقیقه اول ترک سیگار ضربان و فشار خون به حالت عادی برمیگرده. بعد از 12 ساعت سطح کربن مونوکسید خون تثبیت میشه که باعث افزایش توانایی حمل اکسیژن خون میشه. 1 روز بعد از ترک خطر حمله قلبی در کنار عادی شدن ضربان قلب شروع به کم شدن میکنه. بعد از 2 روز انتهای عصب‌های بینی که در واقع از بین رفته بودن شروع به بازیابی بویایی و چشایی خودشون میکنن. ریه ها بعد از حدود 1 ماه شروع میکنن به سالم تر شدن و میزان سرفه و تنگی نفسی که شخص در خودش شاید احساس میکرده شروع میکنه به از بین رفتن. موجه های ظریفی که در واقع وجود داشتن و مومانند بودن و درون راه های هوایی و ریه بودن در عرض چند هفته شروع به بهبودی میکنن. بعد از 9 ماه اینها به صورت کامل بازسازی میشن که این امر قابلیت جلوگیری از
عفونت رو بهبود میده. با 1 ساله شدن ترک سیگارتون کارکرد رگ‌های خونی بهبود پیدا میکنه، یعنی همزمان ریسک بیماری‌های قلبی و انواع سکته ها نصف میشه. 5 سالگی ترکتون که برسه، که امیدوارم جشنش رو بگیرید، احتمال تشکیل لخته‌های خونی به شدت کاهش یافته و ریسک سکته به در واقع کاهش یافتن خودش ادامه میده. بعد از 10 سال ایجاد سرطان مرگبار ریه 50% کاهش پیدا میکنه. احتمالاً به خاطر این هم هست این موضوع که بدن در ترمیم DNA دوباره توانایی خودش رو به دست آورده. و 15 سالگی ترکتون که برسه، احتمال ایجاد بیماری های مربوط به انسداد شریان قلب از بین میره و دقیقاً مثل فردی میشید که هرگز سیگار نکشیده. و تمام اینهایی که گفتیم اصلاً به این معنا نیست که ترک کردن سیگار آسونه، اما هر موقع که شما اراده بکنید و سیگار رو بذارید کنار، در واقع مثل همون ماهی میمونه که از آب گرفتید و تازه است و امیدوارم زودتر این کار رو انجام بدید. حالا روش‌های مختلفی وجود داره که در ویدیویی مجزا اگر خواستید خدمتتون عرض میکنم. خیلی زیاد نیست، شاید در یک ویدیو کوتاه در چنل قرار دادم روش‌هایی که وجود داره و شما میتونید از اونها استفاده بکنید برای ترک سیگار. حالا کم کم گذاشتن کنار سیگار، یک دفعه گذاشتنش، بسته به اخلاق و در واقع میزان نیازی که بدنتون حس میکنه به سیگار. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها و چیزهای خطرناکی مثل سیگار باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.